تشنه محبت از تشنه آب بدتره، آتشش بیشتره. یه جوانی آمد حضور امام صادق، از خانومش گله. آقا فرمودن که خانم دا دوست میداری؟ گفت بلی خانومه، غلیان داره قلبم از عشقه. گفت بشم میگی دوست میدارم؟ گفت کسی غیر اینی سید نمیگه میش. گفتن چرا؟ گفت میترسم لوس شه. آقا مچشو گرفت، گفت اشتباه مال اینه، مرتب زن و شوهر باید به هم بگن دوست میدن هم دیگه. اگر به دخترت ابراز علاقه نکنی، به پسرت ابراز علاقه نکنی، تشنه محبت میشه. تشنه محبت از تشنه آب بدتره، آتشش بیشتره. چرا دختر شما اگر یه جوان اردنگ بی فرهنگی اسمس کنه براش نمیخونه، میزه تو سطر. همه اینطورن نه، بعضی دختران میخونن جوابم میدن. فرق این دوتا چیه؟ فرق دختر شما با اون دختر اینه که دختر شما از محبت سیره، این اشباهه. خدا شاهده نمیبینه، نمیخونه، جوابم نمیده، میریزه تو